سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم پاسخگوی سوالات زیر باشیم. چه غذاهایی باعث تحریک پروستات میشه؟ آیا لبنیات روی پروستات تاثیر میذاره؟ آیا روغن گیاهی باعث بزرگ شدن پروستات میشه؟ مصرف شیرینیجات چه تأثیری بر پروستات داره؟ تأثیر مصرف الکل بر سطح آنتیژن غده پروستات چه خطراتی به همراه خواهد داشت و چه روش‌های درمانی مؤثر به بزرگی پروستات کمک میکنه؟ همونطور که آگاه هستید، بزرگ شدن پروستات ناشی از تجمع هورمون‌های آنابولیک در بدنه که اغلب با خوردن غذاهای خاصی که باعث افزایش دی هیدروتستوسترون میشه، انسولین یا استروژن رو بیشتر میکنه. در این ویدیو مواد غذایی رو که باعث بزرگ شدن پروستات میشه رو با همدیگه بررسی خواهیم که با حذف مواد مضر غذایی برای پروستات و جایگزین غذاهای مفید که باعث جریان طبیعی ادرار در مثانه و کاهش عوارض ناشی از بزرگ شدن پروستات میشود رو براتون توضیح خواهیم داد. اول محصولات لبنی می باشد. اگه دچار بزرگی پروستات هستید نباید از محصولات لبنیات و حیوانی استفاده کنید. محصولاتی مانند کره، پنیر، شیر و ماست که از شیر گاو و یا بز به دست می آید حاوی هورمون‌هایی می باشند که این هورمون‌ها برای رشد بدن حیوان مفید می باشه. اما مشکل اینجاست که این هورمون‌ها باعث ایجاد صدمات به پروستات و موجب بزرگی مثانه میشه و همچنین باعث فشار بیش از حد به مجاری ادرار می‌گردد. اگر مشکل پروستات ندارید، مصرف لبنیات سرشار از مواد مغذی و معدنی میباشد. اما اگه مطمئن نیستید که دچار بزرگی خوشخیم پروستات هستید یا نه، می توانید به مدت 1 یا 2 هفته مصرف لبنیات از رژیم غذایی خودتون رو حذف کنید تا ببینید که با حذف لبنیات از رژیم غذایی خودتون آیا علائم پروستات کاهش می‌یابد یا نه. دومین مواد روغن‌های گیاهی هستند. بیشتر روغن‌های گیاهی از دانه‌های تغییر یافته ارگانیسم اصلاح شده ژنتیکی تهیه میشن، مانند سویا، دانه ذرت، هسته انگور و برنج قهوه‌ای. برخلاف نام این محصولات که ادعا میشه از گیاه تهیه میشن، در واقع اینطور نیست، چون این روغن‌ها در فست فودها، غذاهای حاضری و مواد سرخ کردنی مثل سیب زمینی و مرغ، سس و کرم‌های شیر که به قهوه اضافه میشه مورد استفاده قرار میگیرند. روغن‌های گیاهی غنی از امگا 6 چربی اسیدی اند و میتونن باعث التهاب بزرگی غده پروستات در بدن بشن. این التهاب مخصوصا در کبد تأثیرپذیر خواهد بود. در حقیقت کبد نقش مهمی در تعادل و تصفیه هورمون‌های اضافی در بدن رو به عهده داره. وقتی کبد بر اثر مصرف روغن گیاهی ضعیف میشه، هورمون‌های استروژن و انسولین در بدن جمع میشن و رشد پروستات رو به وجود میارن و در نتیجه دیوارهای مثانه صفر و ضعیف میگردند. پس سعی کنید از مصرف روغن‌های گیاهی خودداری کنید و با جایگزین کردن روغن‌های تصفیه نشده مثل روغن زیتون و روغن ارگانیک نارگیل و یا روغن آووکادو به سلامت پروستات خود کمک کنید. همچنین مصرف روغن‌های ماهی و امگا 3 ماهی آزاد سالمون باعث ترمیم التهاب ناشی از مصرف روغن‌های گیاهی می‌گردد. سومین مواد محصولات شکری و شیرینیجاته. وقتی شخصی شکر، نشاسته و یا آرد تصفیه شده مصرف میکنه، بلافاصله بدن اون رو به قند و یا گلوکوز تبدیل میکنه که باعث صدمه سلولهای بدن میشه، مخصوصا وقتی که شکر و شیرینی در حجم زیاد و سریع مصرف شوند. برای همین بدن سریعاً هورمون انسولین در خون ترشح میکنه تا شکر اضافی رو از خون خارج کرده و به اندازه لازم قند رو به سلولها میرسونه تا بدن انرژی لازم رو دریافت کنه. همینطور انسولین سطح قند خون رو متعادل نگه میداره. در غیر این صورت شخص با مصرف بیش از حد شکر با مرگ روبرو خواهد شد.
از طرفی مشکل از آنجا شروع میشه که غذاهای اضافی در بدن تبدیل به قند میشن و اینجاست که غده پانکراس فشار زیادی رو برای ترشح بیشتر انسولین در خون تحمل میکنه. از طرف افزایش بیش از حد هورمون انسولین باعث رشد سریع غده پروستات میشه. همینطور سطح اضافی شکر به کلیه ها میره و سبب افزایش ادرار در شب میشه که با خود شب ادراری رو به همراه خواهد داشت. همینطور اجتناب از مصرف شکر تصفیه شده و آب میوه‌های کارخانه‌ای، شیرینی، کلوچه، نوشابه‌های گازدار، بیسکویت، پاستا برای محافظت از پروستات لازم می باشد. همینطور همیشه سعی کنید بعد از ساعت 7 شب چیزی نخورید تا بدن فرصت داشته باشه تا قند بدن رو تنظیم بکنه. با این کار خیلی زود متوجه خواهید شد که سطح ادرار کمتر خواهد شد و خواب راحتی را در شب خواهید داشت. چهارمین مواد مصرف الکل. الکل باعث صدمه به سلولهای کبد میشه. الکل باعث افزایش هورمون‌های استروژن و انسولین میشه. ازدیاد هورمون‌های آنابولیک سبب بزرگی پروستات میشن. الکل فشار خون رو افزایش میده و شاهرگ‌ها رو ضعیف میکنه. سعی کنید مصرف الکل رو قطع کنید، به ویژه مصرف آبجوهای استروژنیکی. به جای آن سعی کنید در موقع عصر یا سر شب 1 یا 2 فنجان چای کامبوجا بنوشید که باعث آرامش بدن و سیستم اعصاب می شود. چای کامبوجا سبب افزایش میکروب‌های مفید در روده و معده می شود. همچنین سموم رو در کبد از بین می برد و باعث افزایش صفرا می شود. این کار کبد رو تمیز می کنه و سبب تعادل هورمون‌ها در بدن می شود. پنجمین مواد اجتناب از مصرف گوشت‌های فرآوردی شده می باشد. گوشت‌های فرآوردی شده شامل زیرند: سوسیس، کالباس، پپرونی، غذاهای گوشتی کنسرو شده، بیکن که متاسفانه شدیداً فرآورده شده هستند و با مواد نگهدارنده شیمیایی مانند نیترات، دکستروها، شکر تصفیه شده و روغن گیاهی مخلوط و تهیه می شوند. همینطور مطالعات ثابت کردند که مصرف این نوع گوشت‌های فرآورده شده خطر مبتلا شدن به سرطان رو چند برابر میکنه. در واقع مواد شیمیایی موجود در این نوع گوشت‌ها به خاطر وارد کردن آسیب‌های اکسیداتیو سلولی موجب و باعث انسداد رگ‌ها و خونلختگی در بدن می‌شود. همینطور با مرور زمان با آسیب وارد کردن به کبد سبب رشد و گسترش سرطان پروستات رو موجب خواهد شد. مسلماً اجتناب از خوردن گوشت‌های فرآورده شده سلامت پروستات رو تضمین میکنه و جایگزین کردن گوشت‌های ارگانیک و بدون هورمون و استروئید و آنتیبیوتیک گزینه سالم و مطمئنی خواهد بود. به یاد داشته باشید افرادی که به بزرگی پروستات دچار هستند باید در مصرف گوشت تعادل رو نگه دارند. زیان دیگری که مصرف گوشت‌های فرآورده شده دارد این است که فشار زیادی رو برای ترشح بیشتر انسولین در بدن وارد می‌کنند. همینطور روش‌های درمانی موثری وجود دارند که به بزرگی پروستات کمک می‌کنند. از جمله می‌توان به مصرف کافی مواد معدنی روی اشاره کرد. روی یا زینک مواد عالی برای کنترل پروستات می باشد. در واقع مواد معدنی روی یکی از اجزای مهم مایع پروستاته و به عنوان نقش مهمی در رشد و عملکرد طبیعی پروستات از اهمیت بالایی برخورداره. مواد روی رو میتونید از طریق مواد غذایی طبیعی هم به دست بیارید. مواد غذایی همچون آجیل، توت فرنگی، نخود، لوبیا، غلات. برای تهیه مواد روی میتونید که از مکمل‌های طبیعی استفاده کرده و همینطور میتوانید از طریق غذاهایی مانند دانه کدو تنبل به دست آورد. محققان مصرف 15 میلی گرم روی در روز رو برای مردان توصیه کردند. اما کدام شکل و فرم زینک بهتر جذب بدن میشه؟ امروزه روی به اشکال مختلفی در وبسایت‌های اینترنتی یافت می شود.
سولفات روی کم هزینه ترین شکل آن است، اما کمترین جذب رو در بدن داره و ممکنه باعث ناراحتی معده بشه. بهترین فرمول های روی عبارتند از پیکولیتات روی، سیترات روی، استات روی، روی گلیسرات و روی منومتیونین می باشد. کسانی که دچار کمبود روی هستند جذب مس در بدن آنها کاهش پیدا میکنه. برای همین استفاده از دوزهای بالای روی میتونه این کمبود رو جبران بکنه. محققان توصیه میکنن که همراه با مصرف مکمل روی 2 میلی گرم مکمل مس هم مصرف بشود. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که تجربیات و کامنت های خودتون هم در پایین این ویدیو برامون بنویسید. فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و